امروز در خدمت شما گرامیان همراهان کانال هستم با یکی از خطرناکترین آسیب‌ها و آزارهایی که نام اون رو چسبک ماورایی گذاشتم. این چسبک ماورایی چه نقشی رو در زندگی ما میتونه داشته باشه و اصلا چه موضوعیتی داره؟ حتما با من همراه باشید تا نام دیگر اون رو هم که اکثر اساتید اون رو تکرار میکنن برای شما بازگو بکنم و مقداری از اون براتون صحبت بکنم تا قشنگ بدونید که این معمولا از کدوم راه ها وارد زندگی ما میشه و چه خطراتی رو ممکنه برای ما ایجاد بکنه. در ادامه من رو همراهی بکنید. با نام و یاد ایزد دادارو که پایدار است و با درود و احترام و عرض ادب خدمت باشندگان، همراهان، دانش آموزان این کانال و اگر برای اولین بار اومدید یا از عزیزان کانال هستید، امیدوارم تنتون به ناز طبیبان نیازمند نباشه، همواره در بهی و تندرستی به دور از کجی و کاستی. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم همراهان، این هست که اگر میخواید دریچه های نور و دریچه های روشنایی ایزد دادار به روتون سریعتر باز بشه، یادتون نره به پدر مادرتون، به پروردگار دومتون که خداوند در قرآن میفرماید که و بالوالدین احسانا، به اونها خیر بکنید، به اونها کرنش بکنید و این سرلوحه‌ای باشید برای کوچکترهاتون که این مطلب رو یاد بگیرن و در بزرگسالی اون رو حتما مد نظر قرار بدن. به همه موسپیدان احترام بکنید. سپاسگزارم از همه عزیزانی که کانال رو حمایت میکنن، شیر میکنن، کامنت برای ما میگذارند و لایک میزنند. عزیزان، یکی از مسائلی که خیلی دغدغه آور هست این هست که اگر شما حمایت نکنید این کانال متاسفانه ضعیف خواهد موند و به دیگران نشون داده نمیشه از طریق الگوریتم. شما باید چی کار بکنید؟ دوستانی میگن که شما که میاد اینجا درس میدید چه ربطی داره به لایک؟ عزیزان، ما هدف داریم از این کانال، هدفمون هم این هست فقط 5 نفر این کانال رو نبینن. تعداد زیادی کانال هستن که مردم رو به سمت تاریکی سوق میدن. ما اینجا هستیم که اونها عزیزان رو بتونیم راهنمایی بکنیم به راه درست. اگر شما واقعا اومدید و براتون مطرح نیست دیگر عزیزان کجا میخوان تو چه راهی برن بیفتن، پس اصلا برای شما مهم نیست و بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. شما هم میخواید راه نور رو برید، هم براتون مهم نیست که یکی رفت تو چاله افتاد، لااقل بتونید بهش کمکی بکنید. عزیزان، ما اینجا هستیم برای همین. و شما عزیزان از دو کار سعی کنید دریغ نکنید. یک این که از توی لینک تلگرام هیچ موقع نرید وارد کلیپ بشه، یعنی در تلگرام که برای شما لینک گذاشته میشه نزنید رو اون. بیایید وقتی آگاهی به شما داده شد اولا زنگوله کانال رو فعال بکنید. یه زنگوله بغل دست دکمه عضو شدن هست، این شکلیه، این رو بزنید که مستقیما از طریق خود یوتیوب با خبر بشید. مطلب دوم این هست که عزیزان اول 2 تا کامنت انگلیسی زحمت بکشید بگذارید برای حمایت از کانال. این یک نوع تعامل هست در قبال فعالیتی که ما داریم. حالا عزیزانی که در خارج میتونن کمک بکنن از طریق پیپل زحمت میکشن، عزیزانی هم که در تاریخ داخل کشور متمکن هستن میتونن از طریق شماره کارتی که هست و یا از طریق ادمین تلگرام میتونن دریافت بکنن. اون عزیزانی هم که کسی رو اجبار نکرده ولی شما لااقل میتونید 2 تا کامنت انگلیسی بگذارید و بعد گزینه لایک رو بزنید، شما رو به عنوان ربات تشخیص نده عزیزان. و مطلب بعدی هم شیر کلیپ هاست و تبلیغاتی که بر روی کانال میاد. هر تبلیغ رو حداقل 30 ثانیه نگاه بکنید و اگر طولانی بود میتونید بعد از 30 ثانیه رد بکنید. سپاسگزارم. ببخشید که من این رو توضیح دادم چون واقعا حمایت ها از این کانال خیلی کمه بعد از 1 سال و حداقل نیم و جایگاه این کانال واقعا اینجا نیست. و عزیزانی هم که میان دیسلایک میزنن واقعا من نمیدونم چه باید گفت. در این حال بریم سراغ اصطلاحاً میشود گفت درس. عزیزان، شاید خیلی از شما در زندگیتون با یک سری مشکلات مثلا چگونه دست و پنجه نرم کردید. مثلا بر فرض مثال شما از کودکی احساس میکنید که
یک سری چیزها در خواب میاد شما رو حالا اذیت میکنه، یا یه اتفاقاتی مانند مریضی هایی که پدر و مادر بنده خدا هیچ نمیدونه این بچهش چی شده و اینها شما رو آزار میده. وقتی هم که از یک سنی بزرگتر میشید، مثلا 16 17 سال، 15 16 سال، 18 سال، احساس میکنید که مثلا در محیط بیرون دیگران با شما نمی جوشند، یا مثلا در رابطه های احساسیتون خراب میشه، رابطه هاتون میرید دست به کاری بزنید، میرید تو سم گیر میکنید، اتفاقاتی از این دست براتون میفته، خیلی حال بدی ها بهتون دست میده، احساس میکنید سردرد میگیرید، مریضی های ناخودآگاه میگیرید، احساس میکنید که اصلا یه جا آروم قرار نمیتونید داشته باشید و مخصوصا خانم ها خیلی خیلی، یا احساس میکنید یکی اومده بهتون داره تجاوز میکنه. این خیلی اتفاق میفته دوستان، اینایی که بهتون میگم رو با گوش جان و گوش سر گوش بدید. این چسبک ماورا و طبیعی یکی از خطرناکترین و زیرپوستی ترین چیزهایی است که وقتی به یک فرزند بچه میچسبه تا ثریا میرود دیوار کج. حالا میگم از کجا میاد این حالت ها. برای یک بچه یا برای یک آدمی که داره بزرگ میشه خیلی ناخوشاینده. میرید یک رابطه احساسی بزنید که به ازدواج ختم میشه، میبینید طرف مقابل اصلا ناخودآگاه رفت، یا مثلا میبینید که میرید مثلا ازدواج بکنید، همه اینجوری نیستا، ولی اکثرانشون به همین درد گرفتارن که اشتباها خیلی هم بهشون میگن آقا همزادت نمیدونم این شده، همزادت اون شده، که حالا من عرض کردم مثلا دیدم به همزاد اون چیزی نیست که دیگر اساتید بزرگوار که روی سر ما جا دارن، همشون از ما بیشتر میفهمن هست. من یه جور دیگه نسبت به این مسئله نگاه میکنم. اما این چه هست و از کجا میاد؟ اون موجودی که بنده اسمش رو میگذارم که اکثرا از جنیان هستند، و خب جنیان تاریک دیگه، جن روشن که این کارو نمیکنن، یعنی جنیانی که اصطلاحاً ارضی دیندار هستند این کارو نمیکنن، اینا کار جنیان تاریک. حالا این از کجا میاد؟ و شیاطین معمولا عزیزان نگاه بکنید، شیاطین سربازان جنی زیادی دارن، فهله به قول ترکا میگن، و اینا چیز هستن، اینا اصطلاحاً کارگران اینها هستن و پادوهای اینها هستن، اونها هستن که میان به شما میچسبن. خود شیاطین اصلا خیلی درجاتشون از این چیزها بالاتر هست که خودشون مثلا آلوده این کارهای کوچولو و اینها بکنن. حالا در این حال مهم این هست که اینها چه هستن. نگاه بکنید دوستان، انسان در زندگی ممکنه برای یک سری اعمال دست به گرفتن چه میدونم سحر، جادو، حالا این جادو درست نیست، این واژه تحت لفظیشو میگم، ولی این جادو اون نیست، و مثلا طلسمات تاریک و اینها بکنن. خب حالا شما مثلا بر فرض مثال یک آقایی هست که مثلا بر فرض مثال میتونم بهتون اینجوری بگم، این آقا برای جلب مثلا محبت دیگران رفته یک طلسم یا یک سحر شیطانی گرفته. عزیزان این آقا برای که جلب دیگران بکنه یه سحر شیطانی گرفته. این باعث میشه که مثلا بر فرض مثال این آقا رفته این رو گرفته و حالا در مدتی مثلا با یک خانم ازدواج میکنه ایشون. خب اینجا ما پس یه آقایی داریم که مثلا رفته ازدواج کرده، یا مثال دیگه مثلا من با شما بزنم، مثلا بر فرض مثال یک آقایی در زندگیش برای یک کاری رفته سحر گرفته، زن هم دارد. این آقا یک مثلا سحر رفته گرفته، مثلا برای چه میدونم زیر خاکی، مسئله که خیلی ها شاید باش به یه سحری رفته گرفته که این سحر مثلا دوربرشو با نیروها چه میدونم بیان نیرو بگیره و این آقا رو حصار بکنه. درسته؟ خب اون مثال قبلی هم که زدم صدق میکنه، این هم همین فرق نمیکنه.
اینجا ما یه سری نیرو داریم، نیرویی که بر روی این حالا طلاسم یا اسحار یا همون سحرها، اینها بر روش نیرو ورود میکنه. حالا کار ندارم که این نیرو چی کار میکنه، از کجا میاد، این رو من کار ندارم، من اصلا صحبتمون نیست. این آقا که اینها رو داره میاد وارد چی میشه؟ رابطه جنسی میشه و نطفه یک فرزند را میبندد. بعضی از این عزیزان، بعضی از این دوستان، بعضی از این کسانی که این کار رو میکنن، مثلا میره برای اینکه خانوادهش در امان بمونه هم اسم خودش رو وارد میکنه، هم اسم مادرش رو، هم اسم زنش رو، همه اینها در اون کلونی شرکت دارن. خب دیگه راحت ترین فرض این هست که یه آقای داریم، یه خانومی داریم و اینجا یک چی داریم؟ یک نیروی میانی داریم، یک نیروی میانی هست اینجا، این آقا، این هم خانم. وقتی نطفه اینجا بسته میشه عزیزان دل، اون نطفه، بارها بهتون گفتم شما رابطه جنسی رو آسون و همینجوری رو به هوا نگیرید، بسیار بسیار خطرناکه. کسی که آلوده باشه با اولین رابطه جنسی شما، دقیقاً شما رو داخل خودش مختلط میکنه. علت این که خیلی از عزیزان، همراهانی که بارها به ما مراجعه میکنن، میگن آقا ما رفتیم پاکسازی کردیم ولی 2 روز 5 روز بیشتر دوام نداشت، دوباره از هفته دوم بدتر از بد شد. چرا؟ میدونید چرا دوستان؟ من جوابشو اینجا یک کوچولو اشاره بکنم و در موردش برنامه میسازم. علت این هست که شما در یک خانواده از دست پدر نان میخورید، با خانومش یا خانومش آلوده است با آقا، یعنی با شوهر، حالا چه با همسر فرق نمیکنه، رابطه جنسی هست. در هر دو حال این آلودگی منتشر میشه، در یک جا که نمیمونه، مثل ویروس میمونه، پخش میشه. و چون شما در یه محیطی زندگی میکنه، فقط فکر خودت رو رفتی پاکسازی کردی، این ویروس وجود داره در اون منطقه و دوباره میاد سراغ و آلوده میکنه. در این مطلب هم همین هست عزیزان، من نمیخوام زیاد طولانیش بکنم. این هست که به هر دلیلی که پای نیروهای تاریک در یک منزل باز شود از طریق اسحار، طلاسم سیاه و فرزندی که در آن خانه توسط گیرنده سحر یا طلسم و متولد می شود، در آینده بسیار نزدیک آلودگی یا همون چسبک خواهد داشت. این رو اصلا شک نکنید عزیزان. هر دلیلی یه نیروی رو وارد کردید، حالا چه برید سحر محبت بگیرید، برای اینکه مخصوصا این سحر محبت، مخصوصا این سحر بازگشت، اینایی که من دعوا واقعا دیدید، من به محض اینکه این حرفا میاد، مثلا زن و شوهر میان، مثلا سال اولشون هست، مثلا فرزندی ندارن، بعد آقا من شوهرم رفته چیکار کنم بازگشت بشه و اینا. خب یه سحر میگیری از یه خدا بی خبرم، یه پولی بهش میدی و یه سحر بهت میده، سحر بازگشت، سحر نمیدونم معشوق، سحر محبت، x y z هرچی، و شما ایشون اصلا برگشت سلام تو، بعد میاد باش رابطه جنسی برقرار میکنید، یه فرزندی متولد شه. بدبخت اون فرزند، ای بیچاره اون فرزند. بعد اون فرزند از ابتدای بسته شدن نطفه کدگذاری میشه عزیزان، کدگذاری میگردد. از ابتدای اینکه نطفهش بسته میشه کد میذارن روش. خدمت شما عرض بکنم از همون کوچیکی این فرزند کدگذاری که تحت یک حوزه انرژیکال هست، این بچه
این بچه کوچولوی نازنین یه حوزه انرژی که جز انرژی خود این بچه هست روش کدگذاری میشه. این بچه یا دام المریضه، این بچه یا 1001 چشم میخوره، این بچه یا میبینید اصلا بچه بیحال، یا از اون بچه هاست که به دیوار راست میره بالا. یک بچه عجیب غریبی از کار در میاد. بماند زمانی که این بچه بنده خدا بزرگ میشه، اونجاست که این چسبک محترم وارد زندگی روزمره میشه. از زمانی که حالا ممکن است 13 سالگی، 14 سالگی، 17 سالگی، چه میدونم 10 سالگی، 11 سالگی، تو همین اسنا، تو مثلا از سال مثلا 4 دبستان به بعد، این بچه به هر دلیلی دچار مصیبت میشه و این چسبک بهش میچسبه. دوستان این چسبک فکر نکنید چیز آسونی هستا. خیلی این رو با همزادشون میگن آقا این همزادت فعال شد و از این داستانه. نه عزیزان، این اصلا چیز دیگری است. این وقتی میچسبه رو شما، تمام انرژیتون رو مثل یک اصطلاحاً یک اون سیاهچاله، مثل یک سیاهچاله میمکه. تمام انرژی شما نمیذاره شما یک روز خوش داشته باشید. یا مریضید، یا دیگران اصطلاحاً دوربر شما بیان سری منصرف میشن، صداتون به کسی بخوره خوشش نمیاد. اصلا دیگران تا مثلا یه روز هستید به محض وای بر اون بدبختی که مثلا با این بنده خدا وارد یک رابطه جنسی هم بشه، او رو هم آلوده میکنید. و همینجور دوستان این داستان هی ادامه پیدا میکنه. و یکی از چیزهایی که بسیار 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 من همیشه تکرار کردم عزیزان، این چسبک هایی بوده. عزیزانی که من رو از گذشته میشناسن در فضای مجازی میدونن من روی یه چیز خیلی تاکید کردم، این چسبک هایی که خیلی ها از اساتید به اون میگن جن وراثتی یا اجنه اصطلاحاً خونی، اجنه‌ای که از خون گذشتگان یا نطفه گذشتگان انتقال می‌یابد. خیلی از عزیزان به این نوع این رو نام اون رو این میذارم، ولی من اسم این رو میذارم چسبک، چون دقیقاً مثل یه چسب وقتی قفل میشه به انرژی شما و حالا معلوم نیست از کدوم طایفه اومده، معلوم نیست از کجاست، این دیگه والله اعلم. فقط دوستان عزیز یک مطلب رو یادتون باشه، برای اینکه خودتون رو نجات بدید از دست این مسئله، آینده‌تون رو بیچاره نکنید، لطفاً پیش فالگیر نروید. اگر هم میروید عزیزان کم بروید. لطفاً برای ازدواج سحر و طلسم و این چیزها را نگیرید. به خودتون رحم بکنید. لطفاً تا سرتون درد کرد ندوید دنبال سحر، تا یه نمیدونم چپ بهتون نگاه کردن. بعد خیلی از مطالب عزیزان زمانی ایجاد میشه که شما به هر دلیلی مثلا این چسبک رو تحت فشار قرار میدید، میاد تو ذهن شما براتون توهم هم ایجاد میکنه. یعنی مثلا بر فرض مثال من مطلبی که دیدم چند روز پیش یه عزیزی به ما مراجعه کرد، گفت که حالا من اسم نمیارم عزیز بفهمه، به من گفت که ایشون گفت که آره یه بنده خدایی از مرتب ما رو سحر میکنه. بعد من به ایشون گفتم خب اصطلاحاً یه مشخصاتی بدید. بعد از خلاصه خیلی از مسائل مشخص شد که اصلا ایشون سحری نداره. متوجه شدید عزیزان؟ تا تکون خوردید رفتید پیش فالگیر، از رو ورق کسی نمیتونه به شما بگه دوست عزیزم شما سحر داری. کی میتونه همچی یک ادعایی رو بکنه؟ نمیدونم فال قهوه گرفت شما سحر داری. نمیدونم کی برات سحر کرده، عمت برات سحر کرده، نمیدونم مادر زنت مادر شوهرت برات سحر. نکنید این کار رو عزیزان، به خودتون رحم بکنید. به فرزندی که در آینده میخواید داشته باشید رحم بکنید. شما به هر ترتیبی یک حوزه انرژی دارید و اون حوزه انرژی رو دست کم نگیرید. اون فرد بهش بگم کم شرف، بهش بگم چه نامش رو بگذارم، که میاد سکس با هر کسی رو به شما پیشنهاد میده،
عین جانور هم این کار رو نمیکنه. بعد شما نمیدونید که زمانی که اتفاق میفته چه خطراتی شما رو تهدید میکنه. وارد یک حوزه انرژی میشید که هر چیزی ممکنه به شما بچسبه. حالا انشالله در برنامه آینده یکی از این روش ها رو که میتونید از شر این چسبک اصطلاحاً ماورا طبیعه نجات پیدا بکنید رو براتون خواهم گذاشت. و عزیزان کانال رو حمایت بکنید با کامنت ابتدا، 2 تا کامنت انگلیسی، و بعد از اون لایک، شیر کنید. شاید عزیزانی هستن که واقعا در دام اینجور مسائل هستن، برای همه شیر بکنید. میخوام واقعا این مطلب خیلی از عزیزان دیده باشند و برای خیلی از عزیزان ببینن این مطلب. تا میتونید برای همه شیر بکنید این مطلب رو، بذارید این دیده بشه. خیلی از عزیزان الگوریتم این رو ببره بالا تا خیلی از عزیزان این برنامه رو ببینن. این برنامه واقعا مهمه عزیزان، یعنی یکی از مسئولیت های ما هست. و عزیزان، خب عزیزانی هم که میتونن کمک بکنن، این کانال هیچ اسپانسر مالی نداره به جز عزیزانی که شما گرامیان هستید. هیچ اجباری هم نیست عزیزان، اونایی که میتونن. ولی راحت ترین کار همین لایک و کامنت و شیر و دیدن تبلیغات، هر تبلیغ بند 30 ثانیه. سپاسگزارم. ساعت 12 شب هر شب هم عزیزان ما دعا داریم، دعا و پاسخگویی داریم. میتونید در لایف ها شرکت بکنید. از اینکه این برنامه رو با ما همراه بودید سپاسگزارم و تا برنامه و لایو آخر شب شما رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یارو یاورش.